خونم باید برات مهم باشه که چی میپوشی. تو خونه میبینی شلوارشو بالا کشیده اینجا تا حلقومش، نفس به زور میکشه. تو خیابون که میاد بعد میبینی ماشاءالله اینطور خودشو درست کرده و آراسته کرده که حس میکنه کیه. نشانه این که یه طبع لطیفیه، یه انسان زیبا پسنده و دوست داره لباسای خوب بپوشه و برای خودش میپوشه، نشانش اینه که تو خونم مرتب بودن، منظم بودن، لباسا رو قشنگ پوشیدن، همون ساده رو ولی قشنگ بپوشه. معلومه این آقا خودش زیبا پسند، فطرتش اینطوریه، دوست داره زیبا پسند، اشکالم نداره. اما اینکه تو خونه میبینی خانم کوزتیه ماشاءالله، از یک کلفت اصلا تشخیص داده نمیشه که این کلفت این خانه است یا به قول معروف بانوی این خانه است. اما همین زن میخواد بره مثلا به فلان مجلس، شوهر اون بیرون تو ماشین کپک میزنه، فسیل میشه، به قول معروف 10 مرتبه تماس میگیره، این آینه رو ویل نمیکنه. بله اگه زیبایی برات مهمه، مرتب بودن برات مهمه، خود جلوی این شوهر بدبختم یکم خوب باش، مرتب باش. طرف رفته بود زن دوم گرفته بود، بعد از مدتی میزد پشت دستش، میگه حالا هفقرم آرایش میکنه، حالا خودشو بزک میکنه، حالا داره اون نیمه پنهانشو به من نشون میده که چقدر قشنگه. خب همین کارا رو قبل از این میکردی که منم تو این دام دوزنی نمیافتادم. تا قبل از اینکه من زن دوم بگیرم این هیچ فرقی با کلفت و کوزت خانه هیچ فرقی نداشت، هیچ چیش مرتب نبود. اما حالا کورس گذاشته به اون یکی دیگه، بیا برو نگاه کن، با خانه نگاه میکنی فقط هورالعین. ایزان اسلام با زیبایی مخالف نیست، اما زیبایی که برای نمایش، زیبایی که برای تفاخره، زیبایی که برای جلب توجه دیگران و خود رو عرضه کردن برای دیگرانه، تا 4 تا ببخشید دور از جمع آدم هیز و هرزه، مریض دل، مریض جنسی، چشم چران به طرف تو نگاه کنن، این غلطه. این مال یه انسان نجیب، فرق نمیکنه دختر یا پسر، شایستش نیست. زیبا باش ولی تو خونت هم زیبا باش، بیرون هم زیبا باش، مرتب باش، منظم باش، تو خونت هم باش، بیرون هم باش. به هر حال عزیزان، تو این حدیث نبی ما میگه کسی که رفتار و گفتار بد و زشت رو ترک نمیکنه، کسی که تو رفتار و گفتارش در حین رمضان تغییر نمیاد. رمضان اومده، تو باید خیلی جا الان همونطوری که آب میدن دستت میگی ببخشید من روزه دارم، خیلی جاها طرف داره بد میگه، توهین میکنه، فحاشی میکنه، اونجا هم تو باید بگی چی بگی؟ انی صائم، من روزه دارم. نه اینکه فقط آب تعارفت کردن بفرما آب، اونجا میگی چی؟ ببخشید من روزه دارم آب نمیخورم. اما طرف فحاشی میکنه، طرف بدگویی میکنه، طرف رفتار زشت نشون میده، تو هم 100 تا بدتر از اون واکنش نشون میدی، فحاشی میکنی، بدگویی میکنی، 100 تا رفتار زشت انجام میدی. اینجا دیگه یادت نمیاد که به طرف مقابل بگید ببخشید من چیم؟ من روزه دارم. تو حدیث آمده که اگر کسی به شما بدگویی کرد، فحش داد، شما در مقابلش چی بگید؟ من روزه دارم. این تغییر در رفتار، تغییر در گفتار باید در تو دیده بشه با رمضان. نه اینکه فقط آب حلال رو کنار گذاشتی، آب حلال رو از روی عادت، بی نیت، بدون ایمان و احتساب فقط عادت کردی تو